سلام او درناوی، برېښنا د هر انسان طبیعي حق دی او په عین حالت کې له دغه حق څخه لا په افغانستان کې ډېر انسانان او وګړي لا هم بې برخې دي. نه یوازې دا چې افغانستان تر اوسه پورې د برېښنا له لحاظه هر کال میلیونونه ډالر تحویلوي، په عین حالت کې بیا په دغه برخه کې تر اوسه پورې داسې کار نه دی شوی چې افغانستان د هغې له اړخه پر ځان بسیا او خودکفا شي. خو اوس بحث پر دې دی چې د تجدید وړ برېښنا څخه استفاده، یعنی سولر او هغه برېښنا چې پکې د نورو لارو چارو کار اخیستل کېږي، نه د عادي برېښنا په توګه. په دې برخه کې په افغانستان کې تر یوې کمې اندازې پورې کار شوی دی، خو په عین حالت کې دغه برېښنا په نړیواله کچه مهمه بلل کېږي. له یوې خوا یې سپما ډېره ده او له بلې خوا بیا د دغه برېښنا په وسیله انسان کولی شي د خپل ورځني ژوند ډېرې اړتیاوې پوره کړي، نه یوازې عادي ژوند بلکې په صنعت او کاروبار کې هم د دغه ډول برېښنا موجودیت خورا اړین بلل کېږي. د ښځو لپاره بیا هغه ښځې چې په افغانستان کې یا وارثین نه لري او یا هم د کور بل مشر نه ده او ټولې چارې یا ور په غاړه دي له مجبوریته او یا هم دوی غواړي د صنعت پر لور ګامونه اوچت کړي، نو دوی بیا په دې برخه کې څه کولی شي او د تجدید وړ برېښنا ته څومره ضرورت لري؟ دا هغه مسله ده چې د ښځو لپاره په ځانګړې توګه نن شپه په پاسس خبر کې پې تمکیږو او په عین حالت کې پر دې بحث کوو چې د تجدید وړ برېښنا یعنی سولر او نور انرژۍ څخه څنګه ښځو ته کیدلی شي اسانتیاوې رامنځته شي. راسره په سټوډیو کې همدا شیبه د تجدید وړ برېښنا د اتحادیې غړې اغلې فوزیه حریری د په عین حالت کې مو د برېښنا یوه انجینیره نوریه حقنګر هم دغې خپرونې ته راغوښتې وه، خو د نامعلوم دلیل له امله تر اوسه پورې نه ده حاضره شوې. په دې هیله چې د خپرونې تر څو دقیقو پورې راورسیږي، خو لا هم څه نشو ویلی که نه وه، نو یوازې حریری سره به بحث مخکې وړو. خانم حریری خیلی خوش آمدین، تشکر میکنیم که دعوت ما را پذیرفتین. حالا چقدر زنا از برق یا انرژی قابل تجدید استفاده میکنن و شما که نمایندگی از اتحادیه همین بخش میکنین، چقدر تا حال تانستین تسهیلات را در این مورد ایجاد بکنین؟ بسیار تشکر. شروع میکنم به نام عزت منان. اتحادیه ما در طول زمانی که ایجاد شده تا حال ما 247 عضو داریم، شرکت هایی که همین انرژی قابل تجدید یا انرژی پاک برش میشه گفت، سولر و انرژی بادی اینا میباشه، اینا را ما عضو داریم و توسط از اینا تانستیم که انرژی را در سطح افغانستان، یعنی اونا فعالیت هایشان دارن، مخصوصا شما مستظر هستیم که برق در تمام افغانستان نیست و مردم بسیار مشکلات روبرو هستند و در اکثر ولایت ها ولسوالی ها اکثرا از سولر استفاده می کنن. اما زیادتر شما می فهمین که استفاده کنندگان سولر خانما می باشن و در خانه هستن. یک انرژی است که پاک است و یک انرژی است که در افغانستان روزهای آفتابی بسیار زیاد است. چقدر بودجه در اختیار دارین و تا حال چقدر تانستین در بخشای مختلف افغانستان دسترسی پیدا بکنین و یا انرژی قابل تجدید را برسانین؟ ببخشین، ما یک اتحادیه هستیم، ما را سازمان های بین المللی کمک می کنن به خاطر که ما بتانیم ازار شناسایی کنیم و بتانیم این فرهنگ انرژی قابل تجدید زیاد مروج بسازیم در افغانستان و ما در واقع یک اتحادیه نوپا هستیم. خب بودجه در دست دارین یا خیر؟ ولی بودجه ما همو کمک هایست که ما بتانیم از این خود دفتر اینا و حق لزبیت هایی که ممبرای ما میتن توسط از ما این دفتر نو شروع کردیم و وزارت انرژی و آب و اونا زیاد ما را کمک میکنن تا ما بتانیم زیادتر وسط پیدا کنیم و بتانیم بیشتر کارهای خوب را برای جامعه خود. بودجه مشخص نیست که چقدر در اختیار دارین تا شما این کارها را بکنید؟ نه خیر ببخشید، من از عضو بورد هستم و زیاد در فایننس نیستم. خب باز هم بودجه یک مبحث خیلی مهم است و باید معلومات می بود. به هر حال حالا وقت شما میگین که در این مورد کارهای میکنین، بله. چقدر تانستین در بخشا کدام بخشای افغانستان تا حال شما تانستین این تسهیل برق و یا انرژی را برسانید؟ ببینین، من خدمت شما عرض کردم که کمپانیایی که امرای ما حضف هستن
و اونا بسیار در سطح وسیع کار میکنن. فلهازا در قسمت های زیاده از افغانستان حال مردم سولر استفاده میکنن تا برق عادی. دقیق همین مسئله رو دیده شما میگین که استفاده میکنن، آیا معلومات در این مورد است که تا کدام ساحات رسیدگی کردیم؟ یک معلوماتی که ما خودم در این دری زمینه زیاد خودم فعالیت کردیم، یک تغییر بوده که ما برای خواهر برادرای کوچی خود ایجاد کردیم، بر از اونا سولر دادیم. سولرای بوده که یخچالای سولری، چون اونا در حالت حرکت هستن از یک منطقه به دیگه منطقه، و سپریترای سولری است که شیر از دوغ مسکر جدا میکنن تا هست سولر از اون دستگاه برشان دادیم. اگر ارقام و کمیت شو با ما شریک بسازین خوش میشه. ما برای تعداد از خواهر برادرای کوچی ما در بکرام توضیح کردیم، برای خواهرای ما در بامیان بوده و در چخشران هم یک برنامه به نام انترپرایز دیولوپمنت داشتیم. امروز نشست هم در این مورد بود و بالاخره وقت ما بحث میکنیم روی خانم ها می و باید اونا دسترسی پیدا بکنن به انرژی قابل تجدید. در این مورد کارهای کردین یا اگر نکردین کار پلان ها چیست؟ ببینین در این مورد کار شده، منتها دفتر جایزه زیاد فعالیت هایی داره در این مورد، پیش قدم تر بوده و همکار بسیار خوب همراه وزارت انرژی و هاب هستن کارهای شده، اما ضرورت به این میره که باید زیاد کار شد و مخصوصا در بحث اورنس آگاهی داده شد بر خانم ها، چون میفهمین که اگر یک خانم در یک خانواده در مورد برق میفهمه، در مورد صرفه‌جویی که چه قسم صرفه‌جویی شود از برق، حالا چی از این انرژی پاک باشه، انرژی قابل تجدید مثل سولر و اینا، چی از برق عادی، یک خانم اگر آگاهی زیاد داشته باشه میتونه در صرفه‌جویی بسیار همکاری داشته باشه، چون تمام اعضای خانواده رو میتونه. اتحادشون با برنامه مشخص داره در این مورد؟ بله چرا ندارن، ما برای این برنامه رو داریم که زیادتر برای آگاهی دهی خانم ها و خانم ها را زیاد در خصوص برق، حتی خانمایی که در رشته مهندسی یا برق اینا تحصیل میکنن، ما امروز امروشان دیدیم مسئولین پلی‌تکنیک بودن و من خودم بسیار راغب هستم به عنوان یک خانم که بتانیم خانمایی که در این رشته ها زیاد تخصص دارن اونا را توانمند و همکاری کنیم و بیشتر اونا را تشویق کنیم که بتانن در جامعه به دیگه خواهرای خود کمک کنن. به چی اندازه شما این کارها را در نظر دارین که باید انجام بتین، نظر به پلانی که شما توضیح دادین تا حدی و بودجه که نیاز است در این مورد، آیا در دست دارین و یا نیاز دارین؟ امروز طبق صحبت هایی که شده گفتن که اگر طرحهایی باشه که برای ساماندهی یا برای پیشرفت خانم ها باشه در خصوص انرژی، می شود که وزارت انرژی و هاب یا کشورهای کمک کننده شاید اونا زیاد همکاری کنن که ما بتونیم ایده زیاد را در این راستا. شاید هدف چی است؟ یعنی همکاری میکنن، پلانی است در این مورد مشخص شده؟ بله، 100% است، چرا که رئیس جمهور هم خودشان راغب هستن. این یک مسئله جهانی هست، امروز انرژی پاک در تمام دنیا به سطح بسیار پیشرفته هست و ما هم علاقمند از این هستیم که نه تنها خانم ها، همگی باید در این قسمت یعنی اینا آگاهی پیدا کنن، همکاری کنن و در صرفه‌جویی و حتی در ایجاد ساختمانایی که بلند منزلایی که ایجاد میشه باید قسم ایجاد شوه که ما نتانیم زیاد انرژی از او بیرون شوه و نتانیم که ما زیاد مصرف ما بالا باشه. خب وقت شما با یک مرد کمک میکنین، طبیعتاً با خانم های کمک کردین، اگر با خانم کمک میکنین شاید با مرد های کمک کرده باشین بدون شک، ولی حالا وقت مبحث روی کمک با زنان است و هم توسط انرژی های قابل تجدید و یا تجدید پذیر. در این مورد شما گفتین که پلان های دارین و بعضی از دونرها یا کشورهای کمک کننده و نهادهای هم با شما همکاری میکنن، بودجه که اختصاص باید داده شوه و در این مورد آیا نظرسنجی صورت گرفته که چقدر پول نیاز است بالاخره؟ ببخشید فرمایش شما بسیار سوال خوبه بوده، اما عرض من خدمت شما هی است که در حد یک پلان است و روی بودجه هنوز سنجش نشده که در انشالله در بودجه شما مشخص خواهد شد و اگر ما این پلان را تطبیق کنیم حتما شما در جریان خواهید. اولویت بندی اتحادیه شما در این مورد چی است؟ ما در قدم اول چون یک انرژی قابل تجدید، یک انرژی جدید هست برای مردم ما
و هم کشور ما از لحاظ نور آفتاب غنی هست، از لحاظ باد هم غنی هستیم. بنابراین ما نیاز به آگاهی رسانی و معرفی کردن و مردم ما را تشویق کردن و هم مردم را آموزش داد به صرفه‌جویی از انرژی. در این مورد اگر میخواین گسترش پیدا شه و حکومت چی کارهایی میتونه با شما بکنه و همکاری هایی که شما نیاز دارین از طرف حکومت؟ طبیعی هست حکومت زیاد ما را میتونه کمک بکنن و انتظار ما از حکومتی خواهد بود که ما قشر تحصیل کردی در قسمت برق و انجینری زیاد داریم، بخصوص خانم ها را هم داریم، آقایین هم داریم، اونا میتونن که فرصت های شغلی را بر از اینا ایجاد کنن، چی در ولایات چی در مرکز. با او اساس ما میتونیم که دست به دست هم بتیم و یک صرفه‌جویی. مخصوصا در کدام بخش ها و در کدام ساحات حکومت باید همکاری کنه که اولویت است و شما نیاز داره؟ خب خودتان مستظر هستین، هر کس که میخواد یک کار را انجام بده نیاز به یک کمک مالی داره، یا باید به او یک ماش اختصاص داده شود یا یک جای استخدام باید شود تا او بتونه علاقمند شود و به این کار زیاد تشویق شود و کار پیش ببره. بنابراین انتظار ما از دولت ماهی هست که فرصت های شغلی را چی برای خانم ها و چی برای آقایون تا بتونیم اینا با هم بتونن پیشرفت این کار خوبتر پیشرفت. مشخصا چی کاری باید بکنه؟ در خصوص انرژی آگاهی دهی شود، به مردم زیاد آگاهی داده شود. مثلا یک کسی که اگر سولار داره، سولار از این خراب میشه و این بسیار مشکل داره، باید از یک ولسوالی بسیار دور به شهر بیه و او چقدر باید از این کنه تا بیایه مثلا اون رو درست کنه. اگر ما از این انجینیرهای ما که داشته باشیم که تا بر از اونا خدمات عرضه کنن و برن در اون ولسوالی ها بر از اونا سولارشان چک شوه، همی مشکلاتشان بررسی شوه، یا هم یکی از کمک های خوب خواهد بود. حالا وزارت انرژی و برق در این مورد مسئولیت های داره، با اونا صحبت های صورت گرفته و بالاخره نتیجه چی بود؟ اونا مسئولیت هایشان در ظرف همین 3 روزی که ما نمایشگاه داشتیم اونا مسئولیت هایشان گفتن که واقعا وزارت انرژی و آب با توجه به اینکه من قبلا هم یک دفعه رفته بودم و حال یک تغییرات بسیار زیاد در ایجاد شده، وزیر صاحب بسیار تلاش میکنن، مخصوصا وزیر صاحب، معین صاحب، غالب صاحب و دیگر همکارانشان بسیار زیاد تلاش های مثبت را واقعا بر جامعه انجام میتن تا مردم از این مشکلات بیبرقی و از این مشکلات که واقعا در اثر بیبرقی ناامنی هم زیاد است. و شما وقت سروی میکردین در این مورد گفته میشه که اتحادیه شما سروی را هم تا حد انجام داده. بله. با خانم ها نظر به کدام شرایط صحبت کردین و در کدام بخش های افغانستان بوده که شما به این نتیجه رسیده باشین که در کدام نقاط کشور ما نیاز داریم که خانم ها از طرف انرژی قابل تجدید باید خودکفا شوند؟ ببینین این سروی در مجموع بوده. خب من سوال اول خدا پس تکرار میکنم که خانم ها همیشه در انرژی گپ اول میزن چون در خانه هستن اکثرا و اینا میتونن که انرژی رو کنترل کنن، میتونن که صرفه جویی نکنن یا از دست بدن. در سروی که بوده، یک سروی برای یک پروژه بوده که او بسیار به صورت مفصل هست که من اینجا نمیتونم میره بگویم و فکر میکنم که اکثر ولایاتی که هم بوده یا تا اونجایی که تانستان از اونجا این سروی را تهیه کردن. وقتی ما صحبت میکنیم از فراهم آوری انرژی های قابل تجدید یا انرژی آفتابی و بادی، در این مورد کارهایی که شما یادآوری کردین که بعضشان شما معلومات دادین، تشکر میکنم از این ناحیه، ولی از لحاظ برنامه شما پول باید بگیرین در عوض ارزی خدمات برق قابل تجدید و یا نه؟ منظور از پول چیه؟ ما بر مردم وقتی توضیح میکنین، وقتی خدمات رو میخواین به مردم برسانین، بله، بالاخره این معامله چگونه انجام میشه؟ ببخشین عرض من خدمت شما این بود که اگر ما دولت یک امکانات را برای جوانان ما و کسایی که آموزش دیدن در خصوص انرژی، در خصوص برق یا انجینری و اونا اگر به یک شغل گماشته میشن، اونا میتونن که خدمات از طریق دولت اونا معرفی میشن، پس دولت خدماتی که میته رایگان خواهد بود. یعنی بدون کدام معاوضه جانبه باید بلاواز داده شده؟ ولی من او را اینجا نمیتونم قضاوت کنم به دلیل از اینکه
هر طرح را که میخواین روی از او برنامه ریزی شوه، روی از او یک فکر میشه که چقدر میتونن این خدمات رایگان باشه و گاهی اوقاتم شخص خودم طرف خدمت رایگان موافق نیستم، بخاطر که اگر ما برای یک نفر همیشه رایگان سرویس میتیم او هیچ وقت به او توجه نمیکنه و اگر یک مقدار بسیار کمه از دو کار ازینه بکنه طبیعتا او را بسیار خوب نگهداری میکنه و چون پیسیش رفته. به این خاطر خدمات باید قسم باشه که دو طرف بتانن همکاری کنن. صحبت های در این مورد صورت گرفته و چیزی که شما برداشت کردین و معلومات با شماست، حکومت چی گفتن؟ اتحاد شما چی پیشنهاد داره در این مورد؟ والا اگر این گپایی که ما در این سه روز شنیدیم از وزارت انرژی و هاب، اونا طرح خودشون دارن، فقط در حد صحبت بوده که ما شنیدیم، اما عملیش هنوز مد جریان نیستم و شاید اونا هر کاری را که وزارت انرژی و هاب میکنن طبیعتا تمام برنامه های شما و برنامه در همین سه روز روی از این مسئله که یادآور شدیم که خدمات باید چگونه عرضه شود در مقابل پول و یا هم رایگان، آیا صحبتی با این میان آمد یا خیر؟ والا اگر راست بگوین مدامی قسمت شما نبودین در جلسه، دیروز من نبودم، امروز بودم، روز اول بودم. درست است. چی توقعی دارین از خانم هایی که میخواین بالاخره اگر این کارهای شما و انرژی قابل تجدید به اینا برسه، اینا چی کارهای میتونه از این انرژی بالاخره مستفید شون؟ اگر در خانه شما یادآوری کردین که روزمره یک ضرورت است، ولی اگر بخواین که کارهای صنعتی را انجام بدن، آیا در این مورد پیشنهادی دارین؟ بله، من پیشنهادم این هست که جامعه ما، خانمای ما، خانمای بسیار متین و با استعداد هستند و واقعا آرزومی است که با حفظ اصالت‌های ملی ما و مو فرهنگ جامعه ما، من بسیار خوش دارم که خانمای ما توانمند بشه. فقط بسنده نیست که ما در خانه میتونن در خانه هم توانمند باشن و در بیرون کسایی که تحصیل میکنن در رشته‌های برق در پوهنتون‌های مختلف و بعضا در شرکت ها مصروف هستند، چی خوب است که به شکل بسیار خوب و علمی و مثل کشورهای دیگه که چقدر متوجه صرفه‌جویی انرژی هستند و این خانم ها میتونن که بسیار کمک بارزه کنن، به خاطر که خانم یک مادر میباشه، خانمی که میخواد در جامعه کار کنه یک خواهر میباشه و اینا میتونن که برای خانوادهشون بگوین که مثلا همین چارجر که در برق ماندین این زود آف کنین چون خودش برق میگیره، مصرف برق بالا میشه، یا مثلا چیز را چای را در برق میمانن ساحت ها و میجوشه، یا امثال از این چیزایی که در خانه استفاده میشه یا خانه میتونه مدیریت بسیار خوب کنه در صورتی که آگاهی دهی بسیار خوب برش داده شوه. و پیشنهاد من این است که اگر این آگاهی از طریق تلویزیون ها باشه، میدیا باشه، چون اکثرا هموطنای ما تلویزیون ها رو تماشا میکنن چی در استاها، چی در ولایات، چی در هر جای، اما چی خوب است که اگر این برنامه‌ای که واقعا تغییر زندگی رو در جامعه ما ایجاد میکنه اگر از این طریق هم آگاهی داده شوه، چی خانواده، چی خانم، چی اطفال که در خانه هستن و چی پدر خانواده، همه گی متوجه میشه. در مورد صنعت چطور؟ در مورد صنعت هم، صنعتی که کسایی که میخواین در صنعت کار کنن، در فابریکاها کار کنن، در اونجا هم شاید خانمایی باشن که اونا یا انجینیر باشن یا شاید خانمی باشن که فقط میتونن کارهای صنعتی را کنن، استخدام باشن. به هر صورت اگر یک آگاهی خوب داده شوه، یک در واقع یک آموزش عمومی میشه و کلگی متوجه میشه که ما چه قسم انرژی را صرفه‌جویی کنیم که هیچ وقت بدون برق نباشیم و هیچ وقت احتیاج همسایه خود نشیم. از لحاظ تکنیکی وقتی بررسی میکنیم به نظر میرسه که کارهای صنعتی، فابریکا و غیره انرژی بیشتر نیاز داره. آیا انرژی سولاری که فعلا در افغانستان مروج است تا حد میتونه ضروریات یک فابریکا و یا یک ماشینری یا ماشینالات یک صنعت را بالاخره کمک بکنه که بچله و کار بده؟ شما سوال بسیار خوب کردین. بله، چرا نی؟ به خاطر از اینکه وقتی که ما یک کار شروع میکنیم از پایه با مشکلات هستیم و وقتی که اگر تحقیق میکنیم به پیشرفت میریم و وقت ما میتونیم سولارهای بسیار خوب را به مو کارخانه بر خودشان بیارن و از او طریق او سولار شاید در دنیای دیگه همه تر از در کشورهای خارجی بسیار توسط سولار بسیار کارخانه کار میکنن،
پس در افغانستان هم میشه که تحقیق شوه و اصولارای بسیار خوب را بیارن که بتانن یک کارخانه یک صنعت را اونا برقش تامین کنن. خب حالا وقتی ما در مورد انرژی بادی و یا هم آفتابی صحبت میکنیم سولار و در این مورد میبینیم شرکت های مختلف وجود دارد در افغانستان، بیشترین از این سیستم هایی که استفاده میشه گفته میشه چینایی است و کم کیفیتشان بسیار پایین است. در این مورد اگر وقتی کارهای انجام میشه وزارت آب و انرژی در این مورد قدم های میبر داره، از لحاظ کیفیت شما چه فکر میکنین که باید کدام مورد در نظر بگیرن تا بتانند که یک جنس خوب به کشور عرضه بکنه؟ در این حال مصارف گزاف نیز نیاز داره. بله، خب کیفیت خوب کشورهایی که صنعتی هستن مثل آلمان، هندوستان که من خودم یکی از کارخانه‌های همین سولار سازی از اینا را دیدم که واقعا با کیفیت بسیار بالا بود که اونا و کشورهای بسیار بالا اونا صادرات داشتن. اما موضوع ای است که ما پیشنهاد می هست با توجه به اینکه کشور ما واقعا یک کشور بیچاره هستیم، ما فقیر هستیم، ما نمیتونیم، مردم ما ندارن، نمیتونن که یک سولر قیمتی بخرن که پایدار بانه به یک مدت زیاد برشان، مجبور هستن که جنس به چین یا حتی سولرهای خراب شده که در پاکستان درست میکنن دوباره میارن در این برزی مردم بیچاره فروخته میشه. ما فکر میکنیم که اگر اتحادی انرژی قابل تجدید اگر یک ذره زیادتر کار کردش پیش بره و اینا بتانن مارکت کنترل کنن بر اساس یک استاندارد، میتانن که مارکت کنترل شه، او وقت میشه که سولرهای خوب وارد مارکت شوه با قیمت خوبتر و پایانتر که مردم ها بتانن از اونها استفاده. بسیار زیاد تشکر میکنم خانم حریر، تشریف آوردین. تشکر. فوزیه حریری تجدید ورلد برېښنا یعنی دلمریز او بادی برېښنا د اتحادیه غړی وه چې په دې اړه یې وروستي معلومات له موږ سره شریک کړل. نن شپه پس از خبر همدې ته ځانګړې وه. تر بیا په پاک الله سپارم ښه وخت.